مرکز مطبوعات وزارت کورهای داخلی تاجیکستان خبر داد که روز 16 مارس بر اثر دو صدمه در ناحیه بلجوان و پنج در جنوب کشور 3 نفر از جمله 2 جوان 27 و 23 ساله و یک زن 49 ساله به هلاکت رسیدند. در بلجوان در راه دهه سر مزار ماشین تمغه اوز چپه شده باعث هلاکت 2 مسافر جوان شده است و اما در ناحیه پنج بر اثر برخورد ژگولی با اوپل یک زن مسافر ژگولی جان باخته است. 16 مارس سال 2022 تخمینا ساعت 11:20 راننده автомашین تمغه اوز عبدالمومنوف لطفالله سال تولدش 1960 ساکن ناحیه بلجوان هنگام حرکت در راه بین دهه سر مزار امین نویه از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده در گردش بالای دهه مذکور از راه اساسی برآمده چپ شده است. در نتیجه مسافران داخل автомашین حفیظ سوراب سال تولدش 1995 و شفای نمازعلی سال تولدش 1999 ساکنان نویه مذکور جراحات گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیدند. همچنین 16 مارس سال 2022 تخمین ساعت 12:10 راننده автомашین تمغه ژگولی رحیم علیف اعظم سال تولدش 1994 ساکن نویه پنج هنگام حرکت در حدود نویه مذکور از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده به автомашین تمغه اوپل استرا که تحت اداره راننده سیفالدین محمد سال تولدش 1993 ساکن امین نویه قرار داشت برخورد است. این چنین автомашین تمغه اوپل استرا باشد به طرف چپ راه برآمده به قسم پیش автомашین اوپل استرا تحت اداره راننده پیرو حکمت الله سال تولدش 1977 ساکن نویه مذکور برخورد است. در نتیجه مسافر автомашین تمغه ژگولی توردی و گلبهار امانونا سال تولدش 1973 ساکن نویه پنج جراحات وزنی جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. اوید به این حادثه ها تحقیقات ادامه دارد. مرکز مطبوعات وزارت کورهای داخلی تاجیکستان قبلا خبر داده بود که در دوام روز 5 مارس در راههای جمهوری باز 2 صدمه مرگاور روی داده 4 کشته به جا گذاشت. بنا به آمار رسمی وزارت کورهای داخلی تاجیکستان سال 2021 بر اثر 1102 صدمه نقلیاتی در راههای این کشور 395 نفر به هلاکت رسیده 1218 نفر جراحات جسمانی برداشتند.